به نام حق و بیاد شهدا در ادامه کمک ها امروز از خواهر ما خانم سبرینا نوری موسی که از آمریکا $270 روان کرده بود 21600 افغانی می شود 22000 حساب می کنیم و با من گفته بود که دخترشان نیاز به دعا دارد این کمک را از طرف دخترشان ارسال کردن به این هموطنان خود کمک میکنیم که افراد مستحق هستند بعضیش معسل هستند کرای موتر متاسفانه ندارند بعضیشان بیوه هستند و بعضیشان مریض هستند زر افغانی دوی سر مرستی که و مستحق هیوادوار ده بی آقل سبرینا نوری موسی دی آمریکانه $270 لیجلی و چی یا ویش دوره 800 افغانی که چی $200 افغانی حساب او دیده لور لخواده پیسی لیجل شوی دی هموطنان عزیز دلیل اساسی انتشارش این است که کسانی که کمک رو میکنن ببینن که کمکشان ایفمایل نشده خیانت نشده دوم این که بدون تعصب قومی مذهبی زبانی نژادی کمک شده سوم این که بعضی هموطنان ما احساس وطن دوستیشان لطفشان و اینکه هموطنان خود فراموش نکردن این ویدیوها را از فیسبوک من یا از یوتیوب میگیرم در فیسبوک خود در توییتر خود در وبلاگ خود در وبسایت خود منتشر میکنن تا همرسانی کنن اطلاع رسانی کنن و میلیون ها افغان در چارکنج دنیا هست که میخواهند به هموطنان خود کمک کنند چون وطن خود را فراموش نکرد و اما اعتماد نمیتونند میگویند به کی پول روان کنیم و راستین به میلیون ها افغانی و حتی دلار به نام کمک به افغانستان آمد یا به نام بازمانده شهدا به نام قربانی امثال هم به نهادها به افراد میلیون ها افغانی میاد اما متاسفانه افراد با من تماس میگیرن میگویند بشدوس ما قربانی حادثه هستیم جنایت هستیم اما یک افغانی کس به ما کمک نکرد و ما مسئولین این نهادها این افراد این جوها میبینیم که زیر پایشان گذر است کشوفش است بادیگارد است از آسمان خود پیسه نمیبرد اساسی دلیل چه پرکیجی داده چی لونده داهی و دالش پیسی لیجی یا حسابدهی باشی شفافیت باشی امانت خیانت باشی و همچی دوی بوینی چی پرتل تعصب قومی مذهبی جهانی مرسته شوی دی درم داده چی زینو هیوادوالو چی دوی واقعا مینه لري او غواړي چې مؤثر واقع شي د ولس لپاره یو کار وکړي چې ګټې ولري د شعار نه تیریږي په عمل کې داخلیږي دوی د ما ویډیوګانو په خپل فیسبوکونه ویبسایت وبلاګونه او تویټر د بیلګې په توګه خپاره کوي اچوي چې نورو هیوادوالو چې غواړي د ولس سره مرسته وکړي اما باور او اعتماد نه لري چې چاته پیسې ولېږو چې هغه دا پیسې په خپل جیب کې واچوي دا ویډیوګانې چې دوی ګوري بیا پوهېږي چې دا بشردوست هم نه یوازې د موږ د پیسې نه خیانت نه کوي بلکې دا د خپل معاش نه هم په دا شپاړس کاله د بېوزلو خلکو په مرسته سره مرسته کوي هغه وخت چې وزیر و او اوس چې وکیل ده 1000 افغاني برای ثبت توفیق درویش یا هم برای ثبت توفیق درویش 1000 افغانی 1000 افغانی برای ثبت توفیق درویش این هم 1000 افغانی برای ثبت توفیق درویش 1000 افغانی به این جواب تشکر در ادامه کمک ها به این خواهران ما که ایجادشان بیوه هستند یتیم هم دارند مریض هستند 1000 افغانی کمک میکنند 1000 افغانی در هر یو سر مرسته کو چې ګوند ده یتیمان هم لري او ځینو ناروغ آیا برای ثبت توفیق درویش برای ثبت توفیق درویش یا برای ثبت توفیق درویش برای ثبت توفیق درویش برای ثبت توفیق درویش در ادامه کمکان 1000 افغانی هم برادر خود کمک کردیم 1000 افغانی اونا کمک کردیم 1000 افغانی به این خواهر کمک میکنیم برای ثبت توفیق 1000 افغانی بی سر مرسته شد به نام حق و بیاد شهدا در ادامه کمک ها به قاری صاحب که مدرسه داره مدرسه خیط الکبراست و خواهرای ما درس میخوانند هوا بسیار گرم است نیاز به 2 بادپکه دارن 4000 افغانی کمک میکنم که 2 تا بادپکه بگیرن که به این طلبای ما خواهرای ما که درس قرآنی میخوانند درس دینی میخواهند دعایشان قبول میشود دی خدیجه کبرا دی مدرسه دی مجد خوند سره چی دینی سبقونه وای قرآن شریف قاری صاحبان و دی اوی سره مرسته کو چې 2 بادپکه واخلي که شوا ډیر توده ده از کمکای شما وطن دوستان قاری صاحب 1000 ایم 2000 3000 ایم 4000 برای بادپکه 1000
برای قاری صاحب کمک میکنم که با یکی از همکارایشان آمده که پیسه تاکسی بود چیزای دیگه شد. هم 5 بخیر بوری قاری صاحب.